مثل ابراهیم با ما بودها در حرم کرده زر و زبر یا مصطفی خوش آمدی کرده زر و زبر یا مصطفی خوش آمدی روح و شب حاجی رمه گوید صلات و السلام مرحبا ای تاجی سر یا مصطفی خوش آمدی مرحبا ای تاجی سر یا مصطفی خوش آمدی قربانی که سو آمد یا مصطفی محمد جانم فدای نامد یا مصطفی محمد جانم فدای نامد یا مصطفی محمد پیغمبری خدای تفسیر انبیای محبوبی ربنای یا مصطفی محمد محبوبی ربنای یا مصطفی محمد از بری دوست آمان تخلیقی از افنان اظهاری نامی آمان یا مصطفی محمد اظهاری نامی آمان یا مصطفی محمد دل برد بگوید قربانی داری موید دل برد بگوید قربانی داری موید یک شب نمای روید یا مصطفی محمد یک شب نمای روید یا مصطفی محمد گردم من جوالم از قامتی نهالم از پردم هلالم یا مصطفی محمد از پردم هلالم یا مصطفی محمد امید امتانم این جمله عاصیانم از معدن شفاعت یا مصطفی محمد از معدن شفاعت یا مصطفی محمد بودی تو سینه میلیان با این بچشم میگریان بودی تو سینه میلیان با این بچشم میگریان از بری امر عصیان یا مصطفی محمد از بری امر عصیان یا مصطفی محمد گردن نیستی رابط از سینه کبابت از دیده پرآبت یا مصطفی محمد از دیده پرآبت یا مصطفی محمد از گریه که خونم از شب در جنونم غمخوارم نمونم یا مصطفی محمد غمخوارم نمونم یا مصطفی محمد کی بود یارم که رو در یثرب بطحا کنم کی بود یارم که رو در یثرب بطحا کنم گه به مکه منزل و گه در مدینه جا کنم گه به مکه منزل و گه در مدینه جا کنم بر دری بام و سلام آیم بگریم زار زار گه به بام جبریل از شاق و عینا کنم گه به بام جبریل از شاق و عینا کنم در کنار زمزم آیم کشم یک زمزم از دو چشم خود فشان چشم را
جمعی شنوان شوقی تو را انشا کنم جمعی شنوان شوقی تو را انشا کنم از رنگ روزگار چه منالی ای حزین از رنگ روزگار چه منالی ای حزین که اینجا فرح ندید جمیل محمدی که اینجا فرح ندید جمیل محمدی هرگز چون بوی بیشتش نمیرسد هرگز کش سیاه وکیل محمدی هرگز کش سیاه وکیل محمدی گرچه از مقابلین وارد نکردین پیروی جانبی احمد با امیدی شفاعت میروی یا اینا بندرا شرمنده محشر مکن امتانی پرگنه را دور از سرور مکن امتانی پرگنه را دور از سرور مکن به حقی که معبودی محمد را تو بیستونی به هر چیزی که خوشنودی درمان دار یا الله به هر چیزی که خوشنودی درمان دار یا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بعذراء بشكر سبحان بإذنك از محمد خاص جان بردیت به بیشتر بود حضرت بدر آمد یکی اعراب صورت بگفت احتیاجم با رسول است با اذنك که خستم در دخول است رسالیم عاد آیشه بسرور که شخص منتظر ایستاده بندر بگفت حضرت وداع کنه ای دور بشد ای کنه ای با این زمان پر بهارم رفت هنگامی خزان است که عزمی قابض اینجا قصد جان است کجا شخص از اعرابیان است که او مأمور تنزیل این سجان است دهدش اذن تا پیشم درآید رضا در قسمتم چیز سراید چنین گفتد به وحیش منتظر شد بناگه جبرئیلش دلپذیر شد بیامد جبرئیل با امر سبحان به نقد احمدی ختمی رسولان بگفت حضرت بسر کرده اشاره شعار زی مولایم بشاره بگفت آبا بی فردوسی کشاده به دستی حوغل کن جان نهاده به تشریفت همه در انتظاری درود گوید ملک رحمت دیواری بگفت حضرت به سوی پاکیدن نمی‌پرسم تو را منزل سخنها نگردد این سخن هر عقده‌ای من و پیغامی دیگر کن مژده‌ای من یقین جنت بود جای رسولان همه زنها شود راجع به آن کار بکن واقف مرا از امتانم یقین بکن واقف مرا از امتانم
خدامız ummetâneş asiyânen ve âbi maksiyet gil fakiyânen tufeyli hürmeti Ahmet Habiben bededi ummetâneşten tabiben Muhammed radihan bari şefaat ki khuddan olan bahri rahmet bu kerrameteş ali şadet bişoyan bâbi bahri rahmet kınaget tabi bende gâlibi çun kınaget tabi eş bercu musabun Resâli Cibreyl'eş il-beşâret bese kuşnûz şu zil müjde hazret بعد رأي القضاء لحظة دستور كشوف مشغول خبزي روحي النور كشوف مشغول خبزي روحي النور بوقتي نزع لها يزدي جوش فروع الله يا أصحابي أنقوش فروع الله يا أصحابي أنقوش كلامش أمتي يا أمتي أمتي يا أمتي در این گفتار ناگهش پیشاد شنا گفت ای فراح فی نهانم سلامم را رسان بر امتانم محمد گوی مشتاقی شما بیشد وابسته ای نامی اجل زود کی بودش آرزوی روی امت درد و کی ندادش من فرصت چنین گفت از زعالم چشم پوشید ز عذرای شرابی مرگ موشید به جان دادن دونیم زی جانش بیخوردیدم برای امتانش بیخوردیدم برای امتانش چگونه امتی کاری اشرار تو مستی و بخوابی یا کی بیدار کجا شد حرمتی آن دوستاری کجا شد عزتی آن جان سپاری کی جان کنده شد ایران قیدین به ما قیدین کی بس این نوع آیین زی جان بشناس قدری مصطفی بسر کن پیروی ایزان مارا به شیدایش شما ایسی من باش به عشقش همچو بلبل در چمن باش به شرعی آسی جان کن استقامت بکن هرگز سری موی خلافت تمامی عمر صرفی پیروی کن کنیگر مهر بر آلی نبی کن که فردا تو شهید مقبول حضرت کند در روزی تنگی و شفاعت در این معنیش لحظی رستگاری از این معراج و بی قربی باری مخالف خوی تو گردان میشد چگونه با رسولت پیروی شد اول نکن عمل فعل نبی را بکن تحقیق آنگه پیروی را به شکر نعمتی سلطانی دلکش رهی بتخانه را کردی فراموش چی جاها کرد تا تو یافتی را سنم بگذاشتی بگزیدی الله نام احمد را شنیدی ای قرآن هر نفس گوی الصلاة والسلام اللهم صل وسلم وبارك عليه سلام عليكم والسلام
عليك يا الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدي عليك يا سيدي عليك سيد الأولين والآخرين طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أنت شمس أنت بدر أنت نور على نور أنت مصباح الثريا يا حبيبي يا رسول آفرین بر مدد جو یہ محمد صلوات باد بر آرزو ابرو یہ محمد صلوات طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم هزاران درود هزاران سلام
زما بر محمد زما بر محمد علیه السلام وصلی الله علی نوری کزو شد نورها پیدا زمین از خیل و ساکین فلک از عشق و شیدا وصلی الله علی نوری کزو شد نورها پیدا زمین از خیل و ساکین فلک از عشق و شیدا از او در هر تن شوقی از او در هر دل ذوقی از او در هر تن شوقی از او در هر دل ذوقی از او در هر زبان ذکری از او در هر سر سودا از او در هر زبان ذکری از او در هر سر سودا منور عالم از رویش معطر خوش بازویش منور عالم از رویش معطر خوش بازویش معنبر هر دو گیسویش دو زلفینش شبیه الدا معنبر هر دو گیسویش دو زلفینش شبیه الدا اگر نامی محمد را نیاوردی شفیع آدم اگر نامی محمد را نیاوردی شفیع آدم نه آدم یافتی توبه نه نوح از غرق نجینا نه آدم یافتی توبه نه نوح از غرق نجینا نه ایوب از بلا راحت نه یوسف حلمت و حشمت نه ایوب از بلا راحت نه یوسف حلمت و حشمت نه عیسی را مسیح آمد نه موسی را یدی بیضا نه عیسی را مسیح آمد نه موسی را یدی بیضا دو چشمی نرگسینش را کی مزقم بسر خانم دو چشمی نرگسینش را کی مزقم بسر خانم دو زلفی عنبرینش را کی واللیل اذا یغشی دو زلفی عنبرینش را کی واللیل اذا یغشی زی سر سین اشجامی الم نشرح لك بالخال زی سر سین اشجامی الم نشرح لك بالخال زی معراجش خبر خواهی فسبحان الذي أسرى زی معراجش خبر خواهی فسبحان الذي أسرى لو من شعوب از
رحمتی ما هرگیز ناامید نشو بنده از رحمتی ما هرگیز زیرا کی بغیر از ما کس نیست هرگیز زیرا کی بغیر از ما کس نیست هرگیز چون سوخته امروز از درد فراقی ما چون سوخته امروز از درد فراقی ما در سوختنت فردا ندهیم رضا هرگیز در سوختنت فردا ندهیم رضا هرگیز هرچند که رو از ما برتافتی و رفتی هرچند که رو از ما برتافتی و رفتی رو از تو نمیتابد این رحمتی ما هرگیز رو از تو نمیتابد این رحمتی ما هرگیز از درد فراقی ما یک شب چو بدر آیی از درد فراقی ما یک شب چو بدر آیی دیدار نپوشانم در روز بقا هرگیز دیدار نپوشانم در روز بقا هرگیز گر بر دل خود ما را روز گذرانی تو گر بر دل خود ما را روز گذرانی تو در دوزخ پر آتش نوریم تو را هرگیز در دوزخ پر آتش نوریم تو را هرگیز از بیمی جدا بودم از دولت جاویدان از بیمی جدا بودم از دولت جاویدان محی نبود یک دم به یاد خدا هرگیز محی نبود یک دم به یاد خدا هرگیز ناامید مشو بنده از رحمتی ما هرگیز زیرا کی بغیر از ما کس نیست را هرگیز اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وآله الأطهار پروردگار گذشت آن رحمت و مغفرت کن. الله مهربان جمعی بزرگی که در اینجا جمع شده‌اند سلام و صلوات ما را با حبیب و پروردگار همیشه نصیب و رزق کن. پروردگار ما در دنیا پیغمبر ندیدیم به عشق و علاقه پیغمبر هستیم. خدای مهربان در این دنیا از دیدار حبیب نصیب ما نکردی. خدایا در روز قیامت از دیدار حبیب نصیب و رزق کن. به دنیا آمدم من از برای دیدن رویت، چه میگم صد دریغا از خزانت یا رسول الله.
ما و شما برادر عزیز به این دنیا آمدیم که حبیب خدا ببینیم، اما صد افسوس‌ها که حبیب خدا صلی الله علیه و سلم نیست. خدای مهربان فردای قیامت ما و شما را با پیغمبرش حشر بگرداند. الله مهربان محبت پیغمبر در قلب ما و شما پر بگرداند. پروردگار مهربان ما و شما را سعادت دنیا و آخرت نصیب و روزی بگرداند. الله مهربان گناههای ما و شما را عفو و مغفرت بفرماید. خدای مهربان این صلواتات که سبب نجات ما و شما هست، پروردگار مهربان تا هنگامی زنده هستیم صلواتهای ما و شما را پی با پیغمبر صلی الله علیه و سلم نصیب بگرداند. خدای مهربان مشکلات مسلمانان را آسان بگرداند. الله مهربان فیض و برکت را بالای همه مسلمانان نصیب روزی بگرداند. پروردگار دیار ما و شما را تیجی و امانی و صلح و صلاح همیشه نصیب بگرداند. آنهایی که سبب آبادکاری و صلح و صلاح این دیار هستند، از رئیس جمهور، سرکرده رئیس ناحیه و شهر و همه مسئولین حکومت در این امان و تیجی سهم دارند، الله مهربان عمر دراز را نصیب بگرداند. پروردگار مهربان خدمت شما در این ملت بیشتر گرداند. خدای مهربان بیمار اهل اسلام شفای کامل و صحت عاجل نصیب بگرداند. پروردگار مهربان ما و شما را هنگامی که مرگ به سراغمان میآید، عزراییل به سراغمان میآید، ایمان آمان سالم نگه بدارد. پروردگار مهربان ایمان ما و شما را همراه با ما به سوی قیامت سفر نصیب بگرداند. پروردگار مهربان به حال ما و شما در این دنیا رحم داشته باشد. خدای مهربان ما گناههای زیاد کردیم، هیچ گناهی ما قابل ذکر نیست. پروردگار گناهمان از حد زیاد شده است. پروردگار مهربان گناههای ما را عفو و مغفرت بفرما. خدای مهربان رحمت تو بیکنار است. خدایا ما بنده هستیم و تو رب هستی. خدایا ما را برای رحمتت خلق کردی. پروردگار از رحمتت برای ما نصیب و روزی بگردان. خدای مهربان گناهان عفو و مغفرت بفرما. خدایا روز قیامت رو سیامان حشر نگردان. پروردگار شرمندگی روز قیامت را به سوی تو پناه میبریم. خدایا از شرمندگی روز قیامت به سوی تو پناه میبریم. الها دعا ما را به درگاهت قبول بفرما. پروردگار را به درگاه تو آمدیم، هیچ درگاهی خوبتر از درگاه تو نیست. تو بنده نواز هستی. خدایا خودت گفتی بنده من دست به دعا بردارم، بگه یا الله یا الله یا الله، من شرم میدانم دعاش قبول نکنم. خدایا ما به درگاه تو دست برداشتیم. خدایا از درگاه تو ناامید نیستیم. خدایا ناامید ما مگردان از این درگاهت. پروردگار گناهامون عفو و مغفرت بفرما. خدای مهربان گناهامون عفو و مغفرت بفرما. پروردگار از کمبودی‌هامون خجالت هستیم پیش تو. خدایا اگر پرده رحمت از بالای ما دور کنی، شرمنده دنیا و قیامت میشیم. الها قلم عفو و مغفرتت را بر گناهامون در بکش. خدای مهربان پدرهامون رحمت میکن، مادرهامون رحمت کرده باشی. فرزندانمان پروردگار در جاده شریعت استوار بگردان. خدایا اونهایی که از ما گذشتن و امیدی دارند، پروردگار قبرشان را باغ از باغ‌های جنت گردان. خدایا اون روزی که ما هم داخل قبر میشیم، روز میشه و ما هم داخل خاک میشیم، پروردگار قبرهامون روضه ریاض جنت بگردان. الله مهربان مرگ گوارا برای ما نصیب روزی بگردان. خدایا روز قیامت هیچ نعمت بالاتر از دیدار تو نیست. پروردگار دیدار تو برای ما نصیب روزی بگردان. الله مهربان دیدار تو برای ما نصیب بگردان. خدایا دیدار تو برای ما نصیب بگردان. خدایا هیچ روز برای ما خوشتر از روزی نیست که تو صدا بزنی بندگان من بیایید، بندگان من بیایید داخل جنت بشین. این صدا را خدایا شنیدن چه برای ما نصیب و روزی بگردان. پروردگار مهربان دعاها ما را به درگاهت قبول بفرما. حضرت ابراهیم ادهم هنگامی که رو به خانه خدا میکرد، بر حج میرفت، این دعا را میکرد، بالا از سوار گریان به درگاه خدا دعا میکرد. الهی عبدک عاصیتک مقرا بالذنوب مخطئک. پروردگارا بنده پرگناه آمده است، بنده عاصی و روسیه آمده است. خدایا اقرار در گناهش دارد. پروردگارا این بنده را به درگاهت قبول بفرما. خدای ما هم با گناهامون آمدیم، چیزی دیگر نداریم. الله مهربان روز قیامت اگر دو پرسی که چی آوردیم، ما غیر از گناه چیزی دیگر نداریم. طاعت بندگی های نداریم که به اون تکیه داشته باشیم. پروردگار گناهامون را در بگذر.
بزرگ دعا میکرد الها اگر روز قیامت تو من از گناه هم سراغ بکی و تر از مغفرت سراغ بکنم. خدایا اگر تو من از گناه هم سراغ بکی و تر از مهربانی سراغ بکنم. خدایا خودت گفتی من برای بندگانم مهربان هستم. خودت گفتی صفت تو هست رحمان و رحیم صفت تو هست. پروردگار از این صفت برای ما نصیب بکردم. الها از این صفت برای ما نصیب بکردم. پروردگار داخل جنت شدنی همه بندگان مؤمن خاص حاضرین و نصیب و روزی بکردم. پروردگار مشکلی این جمع را آسان بکردم. پروردگار بیمارای این جمع را شفا و بیمارای اهل اسلام را شفای کامل صحت عاجل نصیب و روزی بکردم. اللهم انک عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد ما ذكره الذاكرين وغفل عن ذكره الغافلين الى يوم القيامه. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.